Teşekkürler. حالا بعدم مدام آلوله باشن ترش و ملس همین مسترد سازا نگیرم
تا شب چنون هستن پایین مرة بس اللي بعد شو بقى شما واقعا بخونید شکر و بال داریم شور داریم حال داریم خدا کار سخت
O zaman بیشور تو این صندل داشت میگرفتیم صندل؟ دست بگیرم دست نه بابا اومدی من قول دادم دادم دست تو الان اگر دست تو تقصیرا یه نیستی دست من که دستم خالیه داری پیشرفت کنی 12 طبقه آب شد بالا کنار آب شد اومدی خوش اومدی میمونی الو چی نری آره
Thank you.